اما عمر چی کاره بود؟ عمر دوستان عزیز بعضی از امورش را برای شما نشان بدیم. این کتاب تاج العروس هست، نوشته جناب آقای زبیدی. دولت کویت این کتاب را چاپ نموده، مجلد 17 الجزء السابع عشر، از بهترین کتاب ها در ادب عربی در لغت عرب هست. در این کتاب دوستان عزیز اگر ما مراجعه بکنیم صفحه 73 این کتاب، بله این صفحه 73 هست. جناب عمر آن چیزی که در کتاب‌های خود اینها آمده، المبرتش، در ماده مبرتش توضیح میدهد که مبرتش چیست. احمله الجوهری و الصاغانی و صاحب اللسان. جناب جوهری و جناب صاغانی و صاحب لسان العرب این لغت را در کتاب خود بله ذکر نکردن و وجهش هم واضح است چرا ذکر نکردن. معنای مبرتش چیست؟ اونا ذکر نکردن، شما ذکر میکنید، شما توضیح بدید. فرمودند الدلال و هو الدلال، کسی که شغلش چیه؟ دلالیه. مبرتش یعنی دلال. دلال چی کسی؟ به ما توضیح بدید. میفرماید دلال الساعی بین البایع و المشتری. دلال اون کسی هست که کارش دویدن هست بین بایع فروشنده و بین مشتری خریدار، میدود بین اینها تا معامله را درست بکند. شما هم امروز در ایران در دیگر کشورها دلال دارید، راهنمای معاملات تجاری دارید، منزل میخرید، خانه میخرید، دلال هست. میخواد اجاره بکنید، دلال میاد دلالی میکند. خب این معنای مبرتش هست. اضافه میفرماید ایشان و ورد فی الحدیث، در روایت آمده کان عمرو فی الجاهلیت مبرتشا، عمر در جاهلیت مبرتش بود، یعنی دلال بود. خب